توی این ویدیو میخوایم با لایف سایکل هوک ها، پینیا، کامپیوتد پراپرتیز و رفاه آشنا بشیم. توی ویدیوی قبلی اومدیم یه دونه استور ساختیم برای مدیریت داده ها از طریق پینیا. مثل یک فروشگاه اینترنتیه. زمانی که نیاز داریم به یک چیز رجوع میکنیم به اون فروشگاه و اون رو خریداری میکنیم و این فروشگاه قراره یک سری API ها رو برای ما کال بکنه. در ابتدا بگم که توی این استور ما اومدیم یک سری خطها رو چند بار نوشتیم که در واقع این روش صحیح کد نویسی نیست. بهتره که توی اکشن بیایم یه دونه تابع درست بکنیم. یه بار یک کانفیگ رو، یک تابعی رو صدا بزنیم و این مقادیر مربوط به کانفیگ مثل API بیس رو بخونیم و هر بار که خواستیم فقط اون تابع رو صدا بزنیم. باعث میشه که کدهامون زیباتر و خواناتر باشن. یه دونه get API URL درست میکنم که به عنوان ورودی یه دونه endpoint رو میگیره که برابر است با استرینگ و اینجا حتی میتونیم که مقدار دیفالت براش بذاریم. میگیم اگر به عنوان ورودی چیزی بهش ندادیم تو چیزی بر نگردون. خب حالا اینجا میایم کانست کانفیگ رو صدا میزنیم و بعد ریترن میکنیم کانفیگ پابلیک API بیس. به این صورت که حالا اینجا میتونیم یه دونه پسوند هم درست بکنیم به اسم تودوز و اینجا حتی endpoint های مختلفی هم میتونیم تعریف کنیم. پس یه دونه بیس API بیس هست که اینجا تعریفش کردیم. API بیس برای مثال این دومینمونه. اومدیم توی next config تو قسمت runtime config ها پابلیک رو تعریف کردیم. به صورت دیفالت هم خودش پورت 3000 رو برمیگردونه و اومدیم اینجا ساختیمش. و برای مثال من اینجا میتونم توی سرور قسمت API ها بیام یه دونه تودوز بسازم که شامل چندین endpoint متفاوته. به این صورت که توی ویدیوی خود API ها بهشون میپردازیم. خب به این صورت حالا من میام چیکار میکنم؟ این رو صدا میزنم توی فانکشن های بعدی. خب میام این رو پاک میکنیم. خب این رو به عنوان یک وریبل بهش میدیم، چون یه اسلش میزنیم. پس بعد از تودو ما یه دونه API داریم به اسم id.delete.ts. این رو هم پاک میکنم. پس ما یه دونه فانکشن طراحی کردیم و اومدیم ازش استفاده کردیم برای اینکه کدهامون خواناتر باشه. و توی اینپوت بیس اینپوت فکر میکنم اینجا من گذاشتم مودال ولیو، در واقع این مدل ولیو هست. به این صورت این رو میتونیم تغییر بدیم و بعد اینجا توی ایندکس اینم مدل ولیوشه. به این صورت پس اینم از ای. و بعد من میام اینجا کدها رو کامیت میکنم به این صورت
و اونا رو توی گیتاب قرار میدم و لینک گیتاب رو میذارم توی دیسکریپشن که بتونید پروژه رو کلون بکنید و استفاده بکنید، اجرا بکنید. اگر جایی به مشکل برخوردید اینجا میتونید کدها رو با هم دیگه مقایسه کنید. خب میام اینجا توی پیج، توی اپلیکیشن، توی پیجز index.view میام تمامی کدها رو پاک میکنم که داشتیم. ای بابا، و فقط یه دونه تگ اسکریپت دارم و یه دونه تگ تمپلیت. دو تا چیز که میخوام ایمپورت کنم، یکیش استورمون هست که باید ایمپورتش بکنیم برای مدیریت داده ها از طریق پینیا. اولین کاری که باید بکنیم اینه که استور خودمون رو ایمپورت کنیم. ایمپورت کن use to do store as server store use to do store. حالا بهمون ارور داده، میگه من نمیتونم این رو بخونم، که بعد مشکلش رو حل میکنیم. خب میام پایین تر و ایمپورت میکنم unmounted، دیگه یه دونه ref و computed. از view که اینا چی هستن؟ unmounted برای اجرای تابع هنگام بارگذاری کامپوننت. اگر ما این صفحه رو یک کامپوننت در نظر بگیریم، این صفحه شامل یک سری ریز کامپوننت هستند و ما میتونیم زمانی که این صفحه لود میشه با استفاده از این تابع unmounted یه دونه فانکشن رو فراخوانی بکنیم که حالا قراره یک سری کارا رو انجام بده. ref برای داده های واکنشی، یک مخزنیه که داده توش قرار گرفته و این داده میتونه تغییر بکنه و ما اون تغییر رو بلافاصله توی صفحه‌مون میبینیم بدون اینکه صفحه رو رفرش کنیم. در واقع قابلیت ویو اینه که صفحه ما رفرش نشه و فقط اون کامپوننت مربوطه رفرش بشه و یک سری داده ها رو به روز رسانی بکنه و ما این تغییر رو بدون رفرش کردن صفحه سریع توی ریل تایم به کاربر نمایش میدیم و این فوق العاده است. کامپیوتد برای محاسبه مقادیر مشتق شده که حالا توی ادامه باهاش کار میکنیم و به صورت کامل متوجه میشیم که کارش چیه. من 2 تا استیت میخوام تعریف بکنم، یکی لیست تودوها و این از جنس رف هست. به این صورت سینتکسش اینجوریه، میام یک لیست از تودوها ایجاد میکنم به این صورت و که قراره اینترفیس تودو رو بسازیم. یه دونه استیت دیگه ایجاد میکنم، اسمش رو میذارم فیلتر و این هم از جنس رف هست و به عنوان گزینه all رو داره، completed، pending و به عنوان دیفالت هم میتونم all رو انتخاب بکنم که ابتدا همه در واقع تودوها رو به من نمایش بده. اینجا هم تعریفش اینجوری بود دیگه، من یه لیست از تودوها میخوام و در واقع به عنوان پارامتر ریترن یه دونه
لیست خالی رو برمیگردونه. الان نیاز داریم به یه دونه تابه که بیایم این تودوها رو از استور بخونیم. میگم const fetch todos برابر است با async که اینجا میتونیم استورمون رو اینجا فراخوانی کنیم یا میتونیم این بالا. میام یه دونه از اون استورم تو دو استور رو ایمپورت میکنم. تو دو استور میتونم بزنم تو دو استور 2 مثلا برای مثال. این اسمش دست خودمه. در واقع ما این استور رو ایمپورت کردیم و اینجا fetch to do رو کار کردیم. fetch to do's میبینید fetch to do's رو کار کردیم و این fetch to do's قراره که یک API رو برای ما کال بکنه و نتیجه رو برگردونه به عنوان ریزالت که حالا ما APIش رو هنوز نساختیم. حالا این تابه که اجرا میشه، این تابه زمانی اجرا میشه که صفحه ایندکس ما لود میشه و کامپوننت ها در واقع ماونت میشن. به اصطلاح توی ویو کامپوننت ها ماونت میشن و این تابه فراخوانی میشه. با استفاده از unmounted میتونیم این تابه رو اجرا بکنیم و این میاد لیست تمامی تودوها رو برای ما برمیگردونه. حالا computed property برای ما چی کار میکنه؟ من نیاز دارم که یه دونه فیلتر درست بکنم و این تودوها رو بر اساس all completed pending فیلتر بکنم و به کاربر نمایش بدم. پس ما میتونیم به صورت ریل تایم تودوها رو فیلتر بکنیم و بلافاصله اونها رو به کاربر نمایش بدیم بدون اینکه API کار بکنیم. در واقع ما ارتباطمون با سرور زمانی است که فقط کامپوننت ها لود میشن و ما لیست تمامی تودوها رو برمیگردونیم و بعد اون لیست رو داریم و میتونیم چیکار کنیم؟ بیایم فیلتر بزنیم روی اون داده ها و داده های فیلتر شده به کاربر نمایش بدیم. برابر است با این push function computed پرانتز باز بسته و درونش یک پرانتز باز و بسته دیگه. به این صورت اینم که در واقع array function هست. به این صورت خب من گوگل رو باز میکنم و اینجا میرم مپ فیلتر و متد مپ و متد فیلتر. خب ما توی جاوا اسکریپت یه دونه تابع مپ داریم. در واقع لیست از نامبرها هست که ما میایم روی نامبرها تابع مپ رو صدا میزنیم که این تابع مپ به عنوان ورودی میتونه یک فانکشن رو بگیره. حالا این فانکشن میاد چی کار میکنه؟ این فانکشن میاد تمام این عددها رو ضرب در 10 میکنه و برمیگردونه خروجی رو به این صورت. حالا یه دونه تابع فیلتر داریم به این صورت که میاد چیکار میکنه؟ میگه شرط میذاره، میگه تمامی h هایی که بزرگتر یا مساوی 18 است رو از توی این لیست برای من برگردون و بعد ما میایم روی اون لیسته این تابع فیلتر رو صدا میزنیم و بهش به عنوان ورودی یک تابع میدیم که این خود تابع هم میتونه یک یا چندین ورودی هم داشته باشه، میتونه اصلا ورودی نداشته باشه و بعد میاد فقط در واقع
آیتم هایی رو برمیگردونه که با این شرط مچ هستن. به این صورت. خب میگم اگر که فیلتر دات ولیو برابر است با، اینجا بذارید ببینید من اینجا آل دارم، خب اکتیو دارم، کامپلیتد، به این صورت. خب اگر که ولیوش برابر است با اکتیو، تو بیا چیکار کن، ریترن بکن لیست تودوها رو، ولیوشون رو. زمانی که با رف داریم کار میکنیم به این صورت، ما الان داریم لیست این تودو رو در واقع دستکاری میکنیم، روش فیلتر میزنیم، تمامی تودوها رو برگردوندیم، الان میخوایم فیلتر بزنیم. زمانی که داریم با رف ها کار میکنیم یادتون باشه که یک ولیو هم بذارید، در واقع ما دسترسی داریم به کل اون رف و حالا ولیو اون فقط آیتم های اون لیست رو برمیگردونه به این صورت. خب فیلتر بزن، یه دونه میتونیم وریبل تعریف کنیم. من میذارم تی، یه دونه فانکشن صدا میزنم. در واقع ما به صورت اینلاین داریم مینویسیم و این روش نوشتن یک خورده جدیدتره. اونایی که برابر با کامپلیت نیستند، این تی ها نامساوی کامپلیت هستند، یعنی تیشون آیتم ولیو برابر با کامپلیت نیست، برای ما برگردون. خب حالا یه دونه فیلتر هم میخوام برای کامپلیت. در غیر این صورت تودوها رو برای من برگردون. پس زمانی که کامپلیت رو کلیک کردیم تودوهایی که برابر با کامپلیت هستن رو برای من برمیگردونه. اگر روی اکتیو کلیک کردم اونایی که کامپلیت نیستن رو برای من برمیگردونه. در غیر این صورت میاد ریترن میکنه اون ولیو رو. خب ارور هم قرار شد آخر کار همه ارورها رو هم بگیریم. خب یه دونه دکمه ما ایجاد کردیم به اسم بیس باتن. و اینجا میتونیم بیایم براش یه دونه V4 بذاریم برابر است با یه دونه 4 بذاریم، بگیم F این all active کاما completed. به این صورت میتونم بیام پایین اینجا یه دونه تب بذارم، ببخشید هم تب بذارم، بیام پایین کی F یه دونه کلاس بهش میدم، بعداً بهش میدم کلاسش و اینجا اد کلیکش رو میذارم برابر با فیلتر و بعد اینجا تگ رو میبندم. این دکمه قراره که مقدار فیلتر رو هر بار تغییر بده بسته به نوع اون چیزی که ما انتخاب کردیم. در واقع ما یک لیستی داریم از تودوها، زمانی که روی آل کلیک کردیم این فیلتر تغییر میکنه، F رو برمیگردونه، زمانی که روی اکتیو کلیک کردیم تمامی اکتیو ها رو برمیگردونه و الی آخر. خب اینجا اولین ارورمون تودو هست که باید این رو رفعش بکنیم. چون ما داریم از تایپ اسکریپت استفاده میکنیم باید یه دونه اینترفیس هم برای تودو ایجاد بکنیم. در واقع اون مدلمون
اون مدلی که قرار از دیتابیس بیاد در واقع یک دونه تودو هست. میام اینجا و یه دونه اینترفیس ایجاد میکنم با اسم تودو و یه دونه آیدی داره که از نوع استرینگ میتونه باشه یا نامبر. من میگم نامبر. یه دونه تکست داره که از جنس استرینگه، من رو میذارم تایتل. و یه دونه وضعیت داره که بولیانه که آیا این تکمیل شده یا نه. الان میبینید که ارور این تودو از بین رفت. خب مشکل بعدی اینه که در واقع ما اومدیم استور رو توی سرور قرار دادیم. من اگر برگردم اینجا get started واقع state management ها اپ ستور و بذاریمشون توی اپ، اینها رو پس این استور میره توی اپ. و اینجا میایم توی روت اپ و یوز ستور به این صورت.